سخت‌تر از شکنجه‌های فیزیکی این دوران شکنجه روحی بود که وسیله حاجی رو ما اعمال می شد. این دقیقا برنامه ریزی شده بود. از صبح که بلند می شدیم نوارای قرآن بود که برامون گذاشته می شد با صدای فوق‌العاده زیاد، یعنی حتی یک نواری که دوست داری با آهنگ اینو به طور مداوم با صدای بلند یه جای گوشت خسته می شه دیگه، ولی این دقیقا حالت شکنجه رو داشت با صدای فوق‌العاده زیاد. نوارا گذاشته می شد، نوارا قطع می شد، مصاحبه بچه هایی که واقعا داغون شده بودن، به معنای واقعی شکسته شده بود، مصاحبه این بچه ها گذاشته می شد. این نگرانی شدیدی ایجاد کرد، حتی من فکر می‌کنم یه حالت عدم اطمینان بین بچه ها ایجاد شده بود. من یادم با یکی دوستان بحث می کردیم، بعد این به من گفت بهتر زیاد بحث سیاسی نکنیم، چون اگه یه موقع رفتیم توی اون جعبه ها نمیدونیم با این تعریف هایی که شنیدیم اینو، برای پدیده جدید و ناشناخته بود برای ما، معلوم نیست تا چقدر مقاومت کنیم، بهتره که به هم زیاد اطلاعات ندیم. این عدم اعتماد و حاجی تونسته بود توی بچه ها تا به وجود بیاره. وقتی یواشکی از زیر چشمم نگاه کردم به نظرم اون قدری که لحظه به لحظه روزهای بد و ماهای بد احساسش کردم وحشتناک نیومد. تا سال 62 مدت ها ما انفرادی ها رو گذرانده بودیم. من وقتی نگاه کردم تا من خیلی خوشحال شدم. گفتم چقدر جالب، چه انفرادی جالبی. نه در داره، نه دیوار داره، نه سقف داره. بچه هم بغل هم دیگه حتی خوابیده بودم. اولین چیزی که پرویز شد چشمندامون بود. ما چشمندای معمولی داشتیم، چشمندای دقیقا مخصوص تا نوک بینی و طوری میخوابید روی صورت واقعا به سختی نور به چشم میخورد. درد جسمیش کم کم میومد تو بدن، دیواری پشت نبود بهش تکیه بدی، تمام رگ به رگ بدن درد گرفته بود، دلت میخواست به یه جا تکیه بدی، دلت میخواست پاهاتو دراز کنی، دلت میخواست یه ذره راه بری، احساس میکردی گلت خوش شده، دلت میخواست یه ذره حرف بزنی، دلت میخواست یه ذره بخندی. چیزی که اتفاقی که تو تابوت ها افتاد، دست گذاشتن فقط رو اعتقادات سیاسیمون نبود. حاج داوود رحمانی قرائز یک انسان رو ازش گرفت، دقیقا قرائز یک انسان، انسانی که چشم داره و بهش میگن کور باش. یعنی حاجی اسم جالب گذاشت رو اینجا، گفت اینجا قبرستونتونه، قیامتتونه. ببینید یک زنده به گور شدن اینه که زنده به گورش میکنن، خاکم میریزن، نهایت چند ساعت زرش میکشه. ما در ماه‌ها نشستن اونجا لحظه به لحظه احساس میکردیم یک به یک سلول‌های بدنمون در حال فرسایشه. اینکه یک فرد یا یک گروه یا یک نظام حکومتی به خود اجازه میده که برای پیشبرد هدف‌های خود یا برای استقرار سیاست و ایدئولوژی خود و بعد برای استمرار و تحکیم این سیاست یا ایدئولوژی احکام جزایی و روش‌های مجازاتی برقرار کنه که مخالفین خودش رو با وحشتناک‌ترین و دردناک‌ترین شیوه‌ها شکنجه کنه و به قتل برسونه، تنها زاده ماهیت و سرشت متعصب‌ترین و عقب مانده‌ترین پدیده است که می‌توان تصور کرد. و این پدیده در مورد ایران این بار دین بود. دین که یکی از مهمترین ارکان حکومت اسلامی ایران و شالوده نظری، فلسفی، سیاسی، اقتصادی، نظامی، قضایی و مهمتر از اون عدالت اونه، نقش بسیار مهمی در برقراری، توجیه و اعمال جنایت‌های این رژیم ایفا کرد. ما شاکیان جمهوری اسلامی هستیم. جمهوری اسلامی میخواد که
واقعه قتل عام سال 67 در سکوت برگزار بشه و مسکوت گذاشته بشه. و شما توی مدت توجه کردید که جمهوری اسلامی تابال صحبتی نکرده، ولی ما نمیذاریم که این مسئله فراموش بشه. ما قصد انتقام گیری از هیچ کسی نداریم. گاهی وقتا سوال میکنم که اگر شکنجهگر یا زندانبان گیرتون گرفته چی کارش میکنیم؟ من اینو یاد گرفتم تو زندان، چون که شکنجه رو دیدم و اعدام‌ها رو دیدم و به خودم عهد کردم که شرایطی رو در کشورم ایجاد کنم و تلاش کنم براش که نه اعدامی باشه نه شکنجه باشه. کسانی هستیم که زشتی و پلیدی این دو پدیده رو دیدیم و اجازه نمیدیم در آینده کشورمون به هیچ عنوان و به هیچ بهانه‌ای کسی زندان یا شکنجه بشه، به بهانه ناسیونالیسم، به بهانه مذهب، به بهانه هر چیز دیگه ای. و ما میخوام تلاش کنیم که این بهانه رو در جامعه آینده از هر کسی و هر جریانی که حاکمیت پیدا میکنه بگیریم. گذرد در شب آینه رود، خفته هزاران گل در سینه رود، گل بن لبخند فردایی موت، سر زده از اشک سیمینه رود، فراز رود نغمه خوان، شکفته باغ کهکشان، سوزد شب در این میان، رود و سرودش اوج و فرودش، میرود تا دریای نور، باغ آینه دارد در سینه، میرود تا ژرفای نور، موجی در موجی میبندد، بر افسون شب میخندد، با بیها میپیوندد، موجی در موجی میبندد، بر افسون شب میخندد، فردا رود افشان ابریشم بر دریا میخواهد، خورشید از شرق سوزان میروید بر دریا میتابد، موجی در موجی میبندد، بر افسون شب میخندد، با بیها میپیوندد، موجی در موجی میبندد، بر افسون شب میخندد،